درس سوم، صدا و حرف. همه زبانهای دنیا از صدا ساخته می شوند. صدا به وسیله حرکت اندامهای گفتار از قبیل لبها، زبان و جز آن به وجود می آید. مثلا برای ساختن صدای اول واژه برف لبها بسته می شوند و سپس یک باره باز می شوند و برای ساختن صدای دوم آن دهان کاملا باز می شود. هر زبانی صداهای مخصوص به خود دارد که ممکن است در زبان دیگر نباشد. مثلا صدای اول واژه قند در زبان انگلیسی وجود ندارد و یا صدای اول و آخر واژه ویف در زبان فارسی دیده نمی شوند. صداهای هر زبان را می توان به دو گروه تقسیم کرد. یک، واکه ها، دو، همخوان ها. در زبان فارسی 8 واکه و 23 همخوان وجود دارد. ا، ای، او واکه هستند، ولی ب، و، م همخوانند. واکه های زبان فارسی از لحاظ طول دو دسته اند. یک، کوتاه، دو، کشیده. ا، ای، او واکه های کوتاه، ولی آ، او، ای، او، ای واکه های کشیده هستند. طول واکه های کشیده بیشتر از واکه های کوتاه است. مثلا برای گفتن کار وقت بیشتری لازم داریم تا برای گفتن کر، زیرا در اولی یک واکه کشیده است اما در دومی یک واکه کوتاه. حرف نشانه نوشتاری صداست. به سخن دیگر، صدا را به وسیله حرف بر روی کاغذ می نویسیم. بنابراین حرف شکل نوشتاری صداست. صدا را می شنویم اما حرف را می بینیم. هر زبانی شکل‌های مخصوص برای صداهای خود دارد. مثلا صدای اول کلمه مادر را در انگلیسی به صورت ام می نویسند. در خط فارسی برای بعضی از صداها چند نشانه یا حرف وجود دارد. مثلا برای صدای ز نشانه های ز، زال، زا، زاد
به کار می رود. البته هر یک از این حرف ها برای واژه مخصوصی به کار می رود. مثلا کلمه زرد را حتما باید با ز نوشت و کلمه ظهر را با زا و واژه ذرت را با زال و واژه متضاد را با زاد. در خط فارسی ا، ای، او نوشته نمی شوند. مثلا واژه زرد که 3 همخوان و 1 واکه دارد، ز، ا، ر، دال، به صورت ز، ر، دال نوشته می شود. یعنی فقط 3 همخوان آن را می نویسند. و یا واژه متضاد را که 4 همخوان و 3 واکه دارد، میم، او، ت، ا، زاد، الف، دال به صورت متضاد می نویسند. یعنی از 3 واکه فقط واکه کشیده نوشته می شود. بنابراین برای درست نوشتن فارسی باید متن‌های فراوان خواند و املاء واژه‌ها را به خاطر سپرد.